با سلام و درود خدمت همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 75مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه می شود. برنامه این هفته بیشتر حول دو سخنرانی می چرخد. اول سخنرانی رئیس شورای نگهبان در نماز دشمن شکن جمعه و بعد از آن سخنرانی رئیس جمهور منتخب در هفتمین جشنواره بین المللی فارابی که یک چیزهایی راجع به عقل سالم و بدن سالم گفتن. در آخر برنامه هم اشاره‌ای به رونمایی از نانو در برابر رهبر مسلمانان جهان می شود. آقای احمد جنتی رئیس شورای نگهبان روز جمعه هفته گذشته یعنی 10 بهمن ماه در مصلی تهران که 26 سال ساختمان به طول انجامید خطبه های نماز جمعه را بیان فرمودند. در عین اینکه همه چیز تحت قدرت خدا و جزء مقدرات الهی است و دست خدا پشت سر همه این اتفاقاتی که میفته هست، در عین حال نقش بشر نقش تعیین کننده است. یعنی در عین حال که هر بلایی سر ما در این کشور میاد به خاطر اراده خداونده نه به خاطر ضعف مسئولین در اداره کشور، اما نقش بشر هم تعیین کننده است. چه جوری میشه که نقش بشر تعیین کننده میشه؟ گناه بکنیم در این حال انتظار داشته باشیم خیرات از جانب خدا به ما برسه، انتظار داشته باشیم گرانی نباشه، تورم نباشه، خوشسالی نباشه، آفت و بلا به محصولات نرسه، اما ما هر کاری دلمون میخواد بکنیم، هر گناهی دلمون میخواد بکنیم. توجه کردین؟ گرانی، تورم، خوشسالی، آفت به خاطر سوء مدیریت مسئولین و ناتوانی اونها در اداره کشور نیست، به خاطر گناهه. با این حساب در آمریکا و اروپا و بیشتر کشورهایی که نظام مقدس اونها رو دشمن معرفی میکنه یا اصلا گناه نیست یا حداقل از اینجا گناه کمتره. البته ممکنه درست باشه، اما سوال اینجاست که گناه کی؟ گناه ما یا گناه اونایی که دارن کشور رو اداره میکنن؟ ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم. هر مصیبتی به سرتون میاد تقصیر خودتونه. بله، تقصیر خودتونه که اجازه میدین گناهکارانی که دارن کشور اداره میکنن کشور اداره کنن. اگر میخواید زیر دست دشمن نباشید باید تو حرفای ایمانی خودتون بایستید، ذلت پذیر نباشید تا خدا عزیزتون بکنه. ولی اگر شما تمایل پیدا کردید با دشمن کنار بیاید و با دشمن دست دوستی بدید، دیگه انتظار عزت الهی را نداشته باشید، همون ذلت را تحمل باید بکنید. توجه کردین؟ اینی که الان 35 ساله در صف‌های متنوع می‌ایستین و در شرایط نیمه جنگی زندگی می‌کنین، عوضش عزیز خدا هستین و اگر بخواید با دشمن دست دوستی بدین تا این شرایط رو برای خودتون و نسل آینده‌تون عوض بکنین، دوچار ذلت الهی میشین. فساد چرا من تو مملکت باشه؟ با فساد باید مبارزه کرد. سالهاست مقام معظم رهبری تاکید دارن بر مبارزه با فساد. چرا فساد برانداخته نمیشه؟ چرا کمم نمیشه؟ روزافزونه، اونم تحت مدیریت رهبر مسلمانان جهان که نماینده خدا روی زمین هست. این حجتی است از جانب من بر همه. اگر بخواهید با فساد مبارزه بکنید، منحصراً چاره اینه که افراد فاسد را از سر پست ها بردارید. پس این فساد روزافزون مربوط به مردم کوچه و بازار که احیانا یه خورده ایمانشون مشکل داره، یعنی مثلا موشون از زیر روسری پیداست یا صدای ضبطشون زیاده یا پارتی میگیرن، نمیشه. برعکس مربوط به اون کسایی میشه که از بس نماز خوندن جای مهر روی پیشونیشون مونده و به همین واسطه مسئول شدن در نظام مقدس. همونها فسادشون روزافزونه. منتی خداوند بر سر ما گذاشت و در این دوره‌ای که همه دنیا گرایش های ضد دینی داشتن، گرایش های سکولاریسمی داشتن. گرایش های چی؟ گرایش های سکولاریسمی. خب در این دنیایی که همه متفق بودن که دین نباید در دنیای مردم دخالت بکنن، در حکومت مردم دخالت بکنن، در این وضعیت خداوند امام را اگر بگم مبعوث شد، مطلب
تعبیر ناجوری نیست. مبعوث کرد خداوند امام بزرگوار ما رو تا نتیجهش بعد از 35 سال بشه همین فساد روزافزون و چیزای دیگه و به طور کلی ثابت بشه که دخالت دادن دین در سیاست زیاد ایده خوبی نیست و هر کجای دیگه دنیا هم هر وقت صحبت از این ایده بشه مو به تن مردم سیخ بشه. این انقلاب بر اساس حاکمیت الله بوده. نگذاریم حاکمیت الله تو خیابون هامون از بین بره. نگذاریم یه عده افراد آلوده چه زن چه مرد چه پسر چه دختر عفت‌ها رو برباد بدن. حاکمیت الله با پیدا شدن موی خانم‌ها از زیر رو سرشون در خیابان‌ها از بین میره. این حاکمیت الله خیلی متزلزله ها. البته این حاکمیت با فساد مالی دستگاه‌های مختلف حکومتی از بین نمیره ها. ما باید نگهبان و حافظ این انقلاب و اصول انقلاب و دستاوردهای انقلاب باشیم. اگر عمل کردیم خدا از ما تشکر میکنه، امام تشکر میکنه، رهبر تشکر میکنه و خیرات و برکات بر ما نازل میکنه. اگر عمل نکردیم منتظر عواقبش باید باشیم. عواقبش هم که همون گرانی و تورم و خوشسالی و ایناست که مثلا الان نداریم. خب حالا چیکار باید کرد تا گرفتار این عذاب ها نشیم؟ مقام معظم رهبری که خدا عزت و قدرت و شوکت و عمرش زیاد کنه، ایشون میگه بابا چاره حل مشکلات اقتصادی و شکستن تحریم ها و از بین بردن فشارها اقتصاد مقاومتیه. یعنی چی دقیقاً؟ خب مسئولین هم که از صبح تا شب دارن میگن اقتصاد مقاومتی، یعنی کلا هر کاری میخوان بکنن میگن در راستای تحقق اقتصاد مقاومتی دارن این کارو میکنن. من نمیدونم چرا بعضی وقتا حرف فقط از دهن در میاد و تو فضا پخش میشه و میره جز هوا میشه. ببخشید یعنی حرف بعضی از مسئولین باد هواست؟ خب البته این چیز تازه‌ای نیست در نظام مقدس، مردم ایران باهاش آشنان، اما مشکل چیه؟ من نمیدونم والا اینا چه قوم و خیشایی با آمریکایی‌ها دارن که تصور میکنن واقعا آب و نونشون را باید آمریکا تامین بکنه. قوم و خویشایی با آمریکا دارن؟ چه ربطی داره؟ ممکنه در ظاهری حرفایی بزنن، زبون آزاده، ولی در باطن عقیدهشون اینه که تنها راه حل مشکل و شکستن تحریم ها اینه که ما با آمریکا کنار بیان تا اون تحریم ها رو برداره. تحریم ها رو که ما با برداشت اقتصاد ما فعال میشه. این طرز تفکر تو آسیا هست. آها، یعنی همون کسایی که میگن اقتصاد مقاومتی الکی میگن و این حرفاشون مثل باد هواست و در اصل میدونن که تا تحریم های آمریکا برداشته نشه مشکلات اقتصادی ما حل نمیشه. خب جای شکرش باقیه که حداقل یه عده‌ای در نظام مقدس پیدا شدن که عاقلانه فکر میکنن. این اشتباه بزرگه. چرا اشتباه بزرگیه؟ این واقعا در مقابل سیاست رهبری ایستادنه. پس با این حساب این مشکل بزرگیه. حالا چرا سیاست رهبری اینه که ما رو در شرایط تحریم و نیمه جنگی نگه داره؟ رسیدن به قله ها همیشه با تحمل سختی بوده. همون قله معروف آقای بزرگ. آرمان ها مثل قله در کوهنوردی، رسیدن به قله انسان دوست می‌داره به اون قله برسه. آقا جان اگه ما نخوایم از این قله بالا بریم کیو باید ببینیم؟ اسلام با تحمل سختی های مؤمنین و مسلمین صدر اسلام و صحابه پیغمبر و رفتن تو جنگ بدر و احد و امثال اینا به وجود آمد. ای بابا، حتی در صدر اسلام هم انقدر سختی نکشیدن که ما کشیدیم. کل دوره پیغمبری پیغمبر اسلام 23 سال بوده که تازه همش هم سختی نکشیدن. ما الان 36 سال داریم سختی میکشیم، ایستادگی میکنیم، مقاومت میکنیم. حتما سختی هایی هست ولی سختی ها رو میشه تحمل کرد. این مردم تحمل میکنن. ممکنه یه وقتی بیاد ما روز 2 وعده غذا بخوریم. چرا؟ چه اشکال داره؟ حتی اگر بدتر بشه روزی 1 وعده غذا بخوریم. الان هم بعضی ها روزی 1 وعده غذا میخورن. مردم ما تاب تحمل رو دارن. دیگه گرسنگی خوردن که بدتر از داغ جوون نیست که. پس فقط داغ جوون دیدن کافی نیست.
در همین راستای مبارزه با شرق و غرب و ایستادگی در برابر استکبار جهانی باید گرسنگی هم خورد. سوال اینجاست که چقدر باید گرسنگی خورد؟ تا کی؟ اگر چنانچه شما بی احتیاطی کردید، همینی که جلو چشم شماست، دامنه رو گرفتید رفتید بالا، قطعاً به نقاطی خواهید رسید که نه راه پیشرفتن دارید نه راه عقب آمدن. این اتفاق افتاده برای کسایی که بنده خودم هم برام پیش آمده. اما آقای روحانی رئیس جمهور منتخب فردای این روز در یکی از سالن‌های نهاد ریاست جمهوری به مناسبت 7مین جشنواره فارابی برای عده‌ای سخنرانی کردند و به نقدهایی که به سیاست خارجه میشه مثل این دست دوستی به دشمن دادن و کسانی که این نقدها رو میکنن پاسخی قاطع دادن. این که شما میبینید یه تیم مذاکراتی ما در برابر 5 به اضافه 1 6 کشور قدرتمند میسته، حرف میزنه، حرف حقوقی میزنه، حرف سیاسی میزنه، حرف فنی میزنه. این افتخار برای کشور ما هست. حالا ممکنه یکی ایراد بگیره بگه آقا تند راه رفت، یکی کند راه رفت، یکی کتش کج بود، یکی نمیدونم عینکش چجوری بود. اینا که حرف نشد که. یعنی یه چیزی تو مایه‌های همون باد هوایی که آقای جنتی میگفت. اونوریا دارن برای جمع خودشون کف میزنن، اینوریا منو چیکار میکنن؟ گاهی برای اون طرفی کف میزنن. بعد میگن برای چی برای اون طرفی کف میزنی تو مرد حساب؟ میگه انتقاد چیز خوبی است. ای خدا عقل سالم بده به بدن سالم. در بین مسئولین نظام مقدس یک نفر هست که به طور مشخص بدنش سالم نیست. حالا من مطمئن نیستم که آقای روحانی منظورشون اوشون بود یا نه، ولی یک حقیقت غیر قابل انکار راجع به این گفته آقای روحانی اینه که به عقیده ایشون کسانی که منتقد سیاست خارجی دولت ایشون هستند عقل سالمی در بدن ندارن. اما در میدان عمل روی زمین اونچه که مطرح نبود مسئله عقل و عقلانیت و گرایش به عقل بود. اما گذشته از سیاست خارجه آقای روحانی در این سخنرانی راجع به علم، دانشگاه، دانشجو و از اینجور چیزا هم سخنان قابل توجهی فرمودن. مداخله در علم از سوی سیاست نه به نفع علم تمام میشه نه به نفع سیاست تمام. هر دوشون ضرر میکنه. هم حکومت ضرر میکنه هم دانشگاه ضرر میکنه. هر دو ضرر میکنیم ما. این مداخله در علم از سوی سیاست یعنی چی دقیقاً که همه ضرر میکنن؟ علم و دانش محیط آزاد میخواد. خب این خیلی خوبه، ادامه بدین لطفاً. این معناش چیه؟ محیط آزاد یعنی چه؟ هیچ استادی، هیچ دانشجویی، هیچ متفقهی، متفقه به معنی واقعی کلمه یعنی هر پژوهشگر، هر عالم و پژوهشگر و دانشجویی در راه علم اگر سخنی بگه، اگر حرفی بزنه، اگر اعلام نظری بکنه، ما صداش کنیم بگیم چرا این حرف زدی، یعنی راه ما غلطه. بدونیم راه ما غلطه، بدونیم ما به جایی نمیرسیم. البته این فرمول آقای روحانی یعنی کاری نداشتن به اظهار نظر علمی استادان و دانشجویان، کاری به نظام مقدس و منافاتی با نظام مقدس نداره تا زمانی که به یک علوم خاصی برسیم، همون علومی که آقای بزرگ بهشون حساسیت دارن. ما نیازمند آن هستیم که یک تحول بنیادین در علوم انسانی در کشور به وجود بیاد. بله، علوم انسانی یعنی مثلا اظهار نظر در زمینه فیزیک یا شیمی کاری به نظام مقدس نداره، ولی اظهار نظر راجع به نحوه اداره کردن کشور یا قوانین جاری کشور یا نحوه اداره کردن سیستم مالی کشور که در حیطه علوم انسانیه نگرانی هایی رو به دنبال داره و سبب میشه اون فرد اظهار نظر کننده صدا بشه و ازش پرسیده بشه که چرا این اظهار نظر کرده و اگر خوش شانس باشه قائله به همین سوال کردن ختم میشه. علوم انسانی اون وقتی صحیح و مفید و تربیت کننده صحیح انسان خواهد بود و به فرد و جامعه نفع خواهد رسوند که بر اساس تفکر
الهی و جهانبینی الهی باشه. که بهترین تفکر و جهانبینی الهی هم جهانبینی اسلامی است و مرجع این جهانبینی مردان خدا در ایران هستند که به صورت کاملا اتفاقی صاحبان قدرت هم هستند. سیاستمدار چون قدرت در اختیارشه و گاهی ثروت هم در اختیارشه و گاهی منزلت هم در اختیارش، از همه اینها اگر سوء استفاده بکنه و بخواد در زمینه علم و دانش مداخله کنه، مداخله در علم از سوی سیاست نه به نفع علم تمام میشه نه به نفع سیاست تمام، هر دوشون ضرر میکنه. البته ضرر علم بیشتره و حاکمان صاحب منزلت و ثروت نه تنها در علم بلکه در هر زمینه دیگری هم دخالت میکنن و خودشون رو کاملا محق میدونن در این نظام، چون این نظام مقدسه. این استقلال، آزادی، جمهوری اسلامی یه بخشش هم استقلال در داخل دانشگاه هاست. ما نیاز به آزادی داریم. این آزادی که استقلال آزادی، یه بخشی از این آزادی هم مربوط به محیط دانشگاه است. این خیلی خوبه که شما این حرفا رو میزنین ها، ولی باور بفرمایید که باورش از طرف ما یه خورده سخته. یعنی شمایی که خودتون از ابتدا جزئی از نظام مقدس بودین، لااقل شاهد چگونگی سلب استقلال از دانشگاه بودین و هنوزم جزء نظام مقدس هستین. انقلاب فرهنگی، به خونه فرستادن استادان منتقد، 18 تیر، ستاره دار کردن دانشجویان و باقی مسائل. ما امیدواریم شما به این حرفایی که الان میزنین واقعا ایمان داشته باشین و بهشون جامعه عمل بپوشونین. آقای روحانی به طرز کاملا اتفاقی در این سخنرانی بارها و بارها از مرحوم مطهری، این مطهری نه، مرحوم مطهری، این، بله عرض میکردم، بارها و بارها از مرحوم مطهری یاد کردن و علم و دانش ایشون و خدماتی که به انقلاب کردن رو ستایش کردن. یکی از اتفاقات بامزه هفته گذشته برگزاری یک نمایشگاه خصوصی در بیت آقای بزرگ بود. بله، نمایشگاه نانو در بیت آقای بزرگ. این دستگاه کپیلاری الکتروفورز یا الکتروفورز موینه است. در واقع میتونه توالی دی ان ای آرنا رو در واقع تعیین بکنه و یک جوری میتونه در واقع تشخیص نقص ژنتیکی رو تو حالت کلینیکیش انجام بده. بله ایشون هم خیلی میفهمن شما چی داری میگین. اصولا آقای بزرگ موقعی بیکاریشون خودشون میرن درس دی ان ای آرنا میدن. این دستگاهی که اینجا ملاحظه میکنید در یک سیکل کاملا بسته فلزاتی تا 1700 درجه رو میتونه ذوب بگیره بدون اینکه اکسیژنی بهشون برسه. این که سواد علمی آقای بزرگ لااقل در زمینه علم فیزیک بیشتر از کتاب علوم سبا راهنمایی نیست و چیزی از این توضیحات تخصصی سر در نمیارن به کنار، اما توضیحات علمی و کارشناسی یکی از این مسئولین به آقای بزرگ واقعا شنیدنی است. جعبه الان دانشی نانوئه که شما میتونید اتم ها رو جابجا بکنید، به سلیقه خودتون کنار هم بچینید، میشه یک سری مولکول جدید که اصلا تو طبیعت وجود نداره. این اون چیزی که الان ته تکنولوژی نانو. توجه کردین؟ ما الان ته تکنولوژی نانو هستیم. اون تهشا. بالاخره ایشون باید به یه زبونی به آقای بزرگ راجع به پیشرفت ما بگن که آقای بزرگ بفهمن دیگه. این اون چیزی که الان ته تکنولوژی نانو. اما با وجود اینکه ما ته تکنولوژی نانو هستیم، بعد نیست با هم یه سری به اوضاع مدارس کشور بزنیم و گزارشایی که در همین چند ماه گذشته توسط صدا و سیمای ملی و برخی مطبوعات دیگه داخلی تهیه شده رو به صورت گذرا راجع به فضای آموزشی کشور و اوضاع مدارس
ببینیم. معاون حقوقی وزیر آموزش و پرورش از وجود 6000 مدرسه استیجاری در کشور خبر داد. جای خالی 28000 معلم در نظام آموزش ابتدایی. کمبود معلم امسال مدیران مدارس را به ادغام کلاس ها مجبور کرد. 3 کلاس را تبدیل به 2 کلاس کردیم. حکم تخلیه 216 مدرسه استیجاری و بلا تکلیفی قریب الوقوع دانش آموزان. پول خرید بخاری نداریم، دانش آموزان رو بیمه می کنیم. گفته میشه 120,000 بخاری غیر استاندارد در مدارس وجود داره. نامه درخواست کمک از والدین برای تسویه قبوز مدرسه. تعمیر و بازسازی مدارس، لنگ بودجه، آموزش و پرورش در تکاپو. ما برای سالهای آتی مخصوصا توی این حاشیه شهرها احساس خطر میکنیم. جمع‌بندی این بوده که اضافه بر فضاهای آموزشی که تاکنون ساخته شده باید 2200 مدرسه ساخته بشه. با گذر از کوهستان‌های سخت‌گذر و برفگیر شمال خوزستان چیزندان نمایان شد و شاید چیزندان یا در زندان با مسماترین واژه برای دانش آموزان این روستا باشد، آنها که برای یادگیری آب بابا مرزی نمی‌شناسند. آفرین. و اینجا میانه راه است، معبری که دانش آموزان برای گذر از آن تنها به نیروی دستان کوچکشان اطمینان می‌کنند. کلاس چندمی؟ دوام. نترسیدی جوری عبادی؟ چرا ترس؟ سقف این به اصطلاح کلاس 9 متری از چوب‌های دودزده درختان است و 12 نفر دانش آموز مقطع ابتدایی از اول تا پنجم بر روی 3 عدد نیمکت در تاریکی کلاس به سختی درس می‌خوانند. صدای بزها و گوسفندان تنها صدایی است که با طنین آموزش عجین شده و دانش آموزان را رنج می‌دهد. اینقدر تاریکه چشم ما نمی‌بینه که تخت سیاه معلم بنویسه پاتخت. گوسفندان روزانه چندین بار وارد کلاس می‌شوند. کلاس سرد و نمناک و بدون وسایل گرم کننده امان دانش آموزان را بریده است. مدرسه شهید رضا صیادی در روستای مولا علی بخش قرقری شهرستان هیرمند است. مدرسه که اینجا ببینیم دبستان خاتم هست، فاقد فضا آموزشی. اتاق خود محیط مدرسه مکانش استیجاری هست. فضای آموزشی بیرون حیات مدرسه فاقد دیوارکشی هست. چرا ما امکاناتی نداریم؟ ما مرز را نگه می‌داریم، پدر و مادر و اینجا زندگی می‌کنن. چرا ما امکاناتی نداشته باشیم؟ ما می‌خوایم مدرسه ما مثل مدرسه‌های دیگه باشه. اینقدر کاریش کنن، سیمانش کنن. در شرایطی که کمتر از 1.5 سال تا پایان برنامه 5 توسعه کشور باقیه و بر اساس این برنامه باید بیسوادی میان جمعیت بین 10 تا 49 سال کشور ریشه کم بشه، رئیس نهضت سوادآموزی از محرومیت 20 میلیون نفر از کمترین سطح سواد خبر داده. ما هدف گذاری کردیم انشالله تا سال 97 جزو 5 کشور برتر دنیا باشیم. یعنی الان قبل از ما ژاپن و قبل از ژاپن هم آلمانه. مطمئناً در ژاپن و آلمان حداقل 40-50 ساله که از این جور مدارس دیده نمیشه. سرمایه‌گذاری در پیشبرد علم اصلاً کار بدی نیست، اما وقتی زیرساخت‌های آموزشی کشور در مرز ویرانی باشن هیچ ارزشی نداره. برگزاری این نمایشگاه علمی خصوصی در خانه آقای بزرگ با پوشش تلویزیونی و سراسری نه تنها نشان از پیشرفت علمی کشور نداره، بلکه نشان از استیصال حکومت داره. حکومتی که سعی داره با بزرگنمایی به اصطلاح پیشرفت‌های علمی کشور اونها رو به رخ مردم بکشه که اگر مردم رفاه ندارن و اگر سوء مدیریت حاکمیت رو در تمام بخش‌های زندگی روزمره‌شون حس می‌کنن، ولی عوضش کشورشون در حال پیشرفته. پیشرفتی که هیچ نقشی تو زندگیشون نداره. پیشرفت تو خالی. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید.
برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید، در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. آدرس صفحه فیسبوک برنامه هست facebook.com/opposite با 2 تا T. اپوزیت هم اسپلینگش هست UPOZIT. اگر اپوزیت رو با همین اسپلینگ یا به فارسی در یوتیوب جستجو کنید، به کانال برنامه در یوتیوب میرسید. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی میکنند و با تشکر از همه شما همراهان. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار و شب و روزتان خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.